من جز بچه‌های جنگ دوم جهانی ام. یعنی 1939 متولد شدم که میشه 1118. 22 مهر 1118 من در قزوین متولد شدم. تو خاندان مجابی، پدرم کارمند پست و تلگراف بود و مادرم هم از خانواده تجار. و ارثی که از پدر و مادر بردم، سر به هوایی و احوالات شاعرانه را از پدر به ارث بردم و نوعی تعقل و خرد ورزی از خانواده مادری. اوایل طفولیت من در قزوین گذشته و در سن 9 ماهگی من دچار فلج اطفال شدم و هر دو پای من تقریبا از کار افتاده بوده. بعد اون موقعم که مسئله پزشک و بهداشت اینا به این صورت نبوده و زمان جنگم بوده، طبیعتاً میرن پیش یه آدمی که بیشتر کمک پزشک بود، دستیار پزشک بوده و اسمش فرشل بود و فرشل به معنای لهستانی بود و اصلا به معنای کسی که دستیاره و اون یکی از این پاها رو علاج میکنه و دیگری قادر نبوده. و خب این یکی از چیزهایی بوده که روی زندگی من شاید تأثیر گذاشته، برای اینکه بعداً ما پدر من منتقل میشه به علمود که یکی از دهات قزوین هست و اونجا رئیس پستخانه میشه و من دوران طفولیت و دبستان رو در روستاهای قزوین، علمود و ضیاءباد گذراندم تا کلاس 5 ابتدایی. زیستن در طبیعت غنی علمود که بین کوه‌ها و مزارع سرسبز اون سامان محصوره، شیفتگی من نسبت به طبیعت باعث شده و تا حالا در واقع این شیفتگی وجود داره و هر روز من باید به یه نحوی با طبیعت دیدار مستقیم داشته باشم. قدم زدن زیر درخت‌ها، دست زدن به تنه درخت‌ها، با گل و حیوانات و اینا مشغول بودن و خب به هر حال کودکی ماها در اون ایام شما بهتر می‌دونید که بدون رادیو، بدون روزنامه، تلویزیون و وسایل تفریحی و اینا در روستا فقط به مشاهده طبیعت و اندکی استفاده از طبیعت به عنوان خوراکی‌هایی که طبیعت به آدم میده مثل انگور و میوه‌های اینا محدود میشه. خیلی اون دوره طبیعت برای من اهمیت داره. البته گذران زندگی من تا کلاس 5 ابتدایی توی 2 روستا باعث نشده که من تربیت روستایی داشته باشم و گرایش روستایی داشته باشم، چون بهتر میدونید که در ادبیات ایران یه نوع گرایش روستایی وجود داره و نویسندگان معروفی داریم که به روابط روستا میپردازند و رابطه ارباب رعیتی، ظلمی که به مردم فقیر میشه، مسئله آب و تقسیم بهره مالکانه و قضایی از این قبیل که من تو داستانم خیلی کم به این قضایا پرداختم، جز در داستان اولیه‌ای که تعمدن خواستم نگاهی به روستا داشته باشم. بیشتر من یک هنرمند شهری هستم تا یه هنرمند روستا نگر. هنرمند شهری به این معنی که متعلق به جامعه مدنی هستم که به مشخصات شهرنشینی توجه میکنه و این خیلی اهمیت داره تو بحثایی که بعداً خدمتتون خواهم کرد. در دوره دبستان مثلا اون جایی که من بودم اصلا دبستان نبود و این بود که سال اول مدرسه من در 6 سالگی پیش مادرم خواندن و نوشتن آموختم و
ایشان البته با لطفی که کرد و بنده خواندن نوشتن یاد داد، یادش رفت حساب یاد بده و من از آغاز اهل حساب کتاب نشدم و کتاب چرا، ولی حساب اصلا دیگه کلا آدم محاسبگری نشدم. و در وقتی که رفتم از سال دوم دیگه دبستان اونجا باز شد و من رفتم دبستان و همینطور تأخیر داشتم تو ریاضیات تا امروز که در خدمت هستم. و این هم در واقع یکی از مسائلی است که اهمیت داشته به دلیل اینکه من بیشتر به ادبیات گرایش پیدا کردم برای جبران اون چیزی که در ریاضیات و مسائل مربوط دور و بر ریاضیات همیشه نمره کم می آوردم توی درس‌ها. تو کلاس پنجم بعد علموت پدر من رفت به ضیاباد، اونجا منطقه ترک نشین هست و من ترکی یاد گرفتم و ترکی هم از طریق کتاب یاد گرفتم. انقدر به کتاب خواندن علاقه‌مند بودم که هر کتابی که به دستم میرسید میخواندم. دیگه بیشتر کتاب‌های عامیانه که حالا همون ادبیات مردمی باشه اونا رو من در کودکی خواندم و وقتی رفتم اونجا کتاب فارسی پیدا نکردم و کتاب ترکی خاورنامه بود که راجع به جنگ‌های حضرت علیه و اون از طریق خاورنامه ترکی هم یاد گرفتم. تنها اتفاقی شاید افتاده و تنها معلمی که یه کمی کمک کرده به من یه آقایی بود به نام لشکری که این انشایی که من نوشته بودم یه تقدیرنامه داد و این تقدیرنامه رو مدت‌ها ورقه مقوایی و من مدت‌ها نگارشم و شاید یکی از دلایل علاقمندی من به نوشتن اون تقدیرنامه معلم دارم. من در واقع به هیچ وجه وامدار معلمان نیستم، همشون آدمای نسبتاً متوسطی بودن و چیزی تو زندگی من موثر نبودن، مثلا توی دانشگاه که در واقع به هیچ وجه من با تحسین از اونها یاد نمی کنم به جز یکی دو نفر. حتی اونا به یه نحوی با نشناختن شاگردان به انحراف اونها از علاقمندی هاشان کمک میکنن و خب آدم هایی هستن که قدرت خلاقی ندارن و اون قدرت تشخیص هنوز تو آموزش پرورش ما نیست که بچه ها رو اونطوری که هست بشناسه و حمایت و هدایت بکنه. حالا دوره یعنی من از خانواده این بخت داشتم که چیزی به من تحمیل نشده، حتی مثلا در مورد مسائل مذهبی هم در واقع هیچ گونه فشاری که بیاید بلنشین نماز بخواید و فلان و روزه بگیرید این قضایا میگن اگه میخوای بخوان نمیخوای نخوان. یعنی این میرشن که خود بچه‌اش کنن که بعدها من یک کتاب نوشتم به نام پسرک چشمابی که بعدن یه فیلمی هم به این اسم از زندگی من ساخته شد. تو اون پسرک چشمابی من این قضیه رو مطرح کردم که ما حق نداریم توی این پسرک چشمابی داستان کودکان برای داستان، یعنی یه داستانی است که برای کودکان من نوشتم. تو اونجا من یه پسری متولد میشه که چشماش آبیه و من فرض کردم که کسی که چشماش آبیه دنیا رو هم آبی میبینه، همه چی آبی میبینه، آبی پررنگ، آبی کم رنگ فلان، در واقع دنو فانتزیه. بعد خانواده گیج میشن که این چرا همه چیز آبی میبینه. فکر من که نقصی تو بینایی نیست، میرم برای پزشک بگه حالا این هم استثنا اینجوریه دیگه ولش کنید، مثلا این هم یه آدمی هست اینجوری زندگی کنه، اصلا این که مشکلی نداره که گفتن نه. بعد اینا قانع نمیشن، این خانواده میبرن پیش یه کحالی که داروگرایی که توی محله ها بودن و مشکل میریختن تو چشم بچه ها و اینا. بعد میرن پلوی اون میگه که نه این باید مثل ما ببینه، اصلا حق نداره مثل خودش ببینه، باید مثل ما ببینه و این بچه رو میخوابونن و داروی قرمز میدن تو چشمش و چشمای این آبی است، ترکیب داروی قرمز و آبی سیاه میشه از رنگ و این دنیا رو سیاه میبینه. و تو اون قصه من خواستم بگم که ما حق نداریم دید بچه هامون عوض کنیم، ما باید بذاریم بچه ها به طور طبیعی دید و رفتار طبیعی خوش نشون باشن، ما باید حمایت کنیم اونها رو و بهشون کمک کنیم. ما حق نداریم اونها رو زیر رو کنیم طبق عقاید خودمون. که البته این کتاب که در دوره 50 چندین بار چاپ شد و حتی
یه CD هم برایش در اومد بیرون که بیژن مفید روش کار کرده بود و اینا، همین خانم سوسن تسلیمی و اینا همه توش کار کرده بودن. این کتاب از توی کتابخانه‌های سراسر کشور در آوردن بیرون مثل بقیه کتابای اون کودکان اون دوره و گفتن اینا کتب زالده است که حالا بگذاریم. به هر حال هنوزم من اعتقاد دارم که در مورد تربیت بچه‌ام من همین کاری کردم. من هیچ وقت به بچه‌ام نگفتم کتاب بخونید نخونید یا این فیلم ببینید یا این موسیقی گوش بدید یا این طرز فکر مذهبی سیاسی داشته باشید، ولی در مواقعی که اونا میخواستن که من بهشان کمک کنم کمک کردم و اونا خودشان در یک وضعیت دموکراتیک رشد کردن و هیچ چیزی به اونا تحمیل نشده. البته در پاره از مسائل اساسی خب من اومدم مداخلم اینجوری بوده که مثلا تو بخوای ازدواج کنی این امکانات هست، یا میخوای بری سربازی این مسائل هست، یا میخوای بری تحصیل بکنی این ظرفیت وجود داره. ولی این که بگم که تو باید حتما بریدم پزشک بشی و باعث افتخار فامیل ما بشه از این مزخرفات، خب هیچ وقت من این کارو نکردم برای بچه‌ام و برای اینکه خودم در واقع این چنین فشاری روم نبوده و اعتقاد دارم که بچه از یه سنی به بعد به هیچ وجه ما حق نداریم رو اون فشار، مثلا 18 سال به بعد دیگه اون یک انسان مستقل چیز جدا از خانواده است و محبتمون رو باید داشته باشیم، ولی فشار روی اون آدم و تغییر روی ذهنیت اون آدم یک کار درستی شاید نباشه. برگردم این که در خانواده ما با بچه ها بهشان مهربانی میشد ولی در عین حال چیزی بهشان دیکته نمیشد. از این قضیه که بگذاریم، من از ششم دبستان اومدم قزوین، منتقل شدم قزوین و من ششم دبستان توی مدرسه محمد رضا شاه اون زمان تو محله مجابیا چیز کردم طی کردم و رفتم دبیرستان محمد قزوینی و در طول دبیرستان یه نوع زندگی دوزخی من داشتم به دلیل اینکه یکی اینکه خب قادر به همراهی و بازی کردن با دیگران نبودم، این خودش یک مشکل بود و نکته دیگه این که توی زمینه ریاضیات و هندسه و قضایی از این قبیل همیشه نمره کم می آوردم و در معرض رفوزگی قرار داشتم که البته اتفاق نیفتاد و گرایش و آتش فوق‌العاده‌ای به خواندن که تقریبا میشه گفت که اون چه امروز ادبیات مردمی و فرهنگ شفاهی محسوب میشه اون موقع من خواندم اینا رو و از کسی که بازی نمیکنه و در تفریحاتی هم در دور و برش نیست، طبیعتاً کتاب خواندن یکی از چیزهایی است که امریست ناگزیر و میشه گفت که من تمام کتاب فروشی هایی که کتاب کرایه میدادن همه اینا رو خواندم و مرحله به مرحله انواع ادبیات تجربه کردم. مثلا خب اوایل کتاب های اسکندرنامه و 1001 شب و امیر ارسلان رومی و چلتوتی و این قضایا رو می‌خواندم که مربوط داستان‌های مردمی هست و بعد کتاب‌های ترجمه شده شروع کردم بخوندن در دوره دبیرستان، از سه تفنگدار و کنت مونت کریستو و قضایی از این قبیل، همینطوری تا کلود ولگرد و بوسه عذرا بود، کتابی که به هر ترجمه شده بود و ادبیات تاریخی حماسی هست و در واقع رمانس های اون دوره و بعدم دیگه ادبیات جدید. و وقتی که من قزوین بودم تقریبا به تمام کتابخانه ها سر زدم و هیچ چیز تازه پیدا نمی‌کردم که نخوانم. حتی مثلا سبک‌شناسی استاد بهار که در دوره دکتری تدریس میشه مثلا من اون موقع خوانده بودم و این میل به خواندن هیچ وقت کاهش پیدا نکرد، به نحوی که تقریبا تا سن 40 سالگی میشه گفت که من هر 2 روز یک کتاب خواندم همینطوری و از خواندن لذت میبردم. اما نوشتن من در واقع از چی شروع شد؟ از سیکل اول شروع شد، به این معنی که یک کتابی میخواندم که اونجا نوشته بود که اگه شما میخواید نویسنده بشید هر روز یه صفحه بنویسید
و در طول سال این میشه مثلا 360 خورده صفحه و حالا از تو این 360 صفحه یه 20 صفحه چیزی به درخور در میاد و این خیلی برای من جالب بود و من شروع کردم به طور مرتب نوشتن و به نحوی که در 1300 مثلا 34 و 5 و اینا که من مقاله می نوشتم و یکی از کاری کردم که البته کار جسورانه‌ای بود و اصلا معنی هم نداشت، این بود که بیژن منیژه فردوسی رو براشتم به نثر نوشتم در حالی که اهمیتون در شعر بودنش خب ولی این نوشتم و چاپ کردم. یعنی در واقع این متون با دقت می‌خواندم و سعی می‌کردم که ادای دین می‌کنم و مقالات زیادی می‌نوشتم. همون موقع شعرهایی هم گفتم که البته اون شعرها زیاد قابل توجه نیست. در ششم ادبی کاملا اون دوزخ ریاضیات و درس‌های هندسه و جبر و مثلثات اینا که همیشه من آزار میداد اینا و اعتماد به نفس من از بین میبرد، اون از بین رفت و من شاگرد شدم و بعد دیگه من دانشگاه حقوقم جز شاگردای خوب قبول شدم و بعد دیگه فکر کردم که از یک دوره‌ای عبور کردم. در واقع دوره شهرستانیگری رو پشت سر گذاشتم، چون این دوره مشخصیه. تو شهرستان آدم محدود، کسی نمیشناسه و در خلوت خودش کاری میکنه و دچار توهم میشه که جزو مهمترین آدمایی است که وجود داره. ولی وقتی که میاد در یه جای وسیع‌تری طبیعتا اون دیوارهای وهمش فرو میریزه و میبینه نه اینم یکی از آدمایی است مثل بقیه آدما. اولین دیوارهای وهم من با آمدن دانشکده حقوق و دیدن این همه آدمای با استعداد فرو ریخت و مثلا در اون سال اول 300 نفر توی کلاس بودن و همه اینا شاگرد اولای دانشکده ها مدارس بودن، مدارس ایران بودن و خب این خیلی برای من اهمیت داشت که ببینم که من یکی از این هستم، نه اینکه جزو بهترین ها و تکیه بر فضلی که ناشی از کتاب خواندن میشه اونقدر اهمیت نداره. همکلاسی خوبی داشتم، یکی از اونا اردشیر محسس بود که به حال شخصیت مهم میشد بعدن تو زمینه طراحی ایران و یکیش منوچهر بدیعی بود که مترجم اولیسیس جویس. همینجور آدمای خب مثلا قبل از یه سال بعد از من سپانلو و خانم بهبهانی اومدن دانشگاه حقوق، با اونا من آشنا بودم، با حمید مصدق آشنا بودم، اینا هم دوره‌ای من بودن و اتفاقی که در دانشکده برای من افتاد علاوه بر اینکه دیوارهای وهم شهرستانی بودن فرو ریخت و کم کم حرکت به طرف نوعی رفتار مدرن در من پدید آمد و نوعی لایسیته و اینا در ذهن من شکل گرفت، این بود که درست وقتی که از پیله شهرستانی بودنش در میاد بیرون، دانشکده حقوق و دانشگاه تهران اون موقع چیزی بود بسیار متفاوت از اون چیزی که ما تجربه کرده بودیم. در دبیرستان خب آدم میخونه مینویسه، درس میخونه و اینا، ولی در دانشگاه اصلا محیطی برای پرورش انسان بود و یک محیط کاملا متفاوتی. شما وارد اونجا میشید، تبدیل میشید به یه آدمی که اولا بلافاصله جذب قضایای سیاسی میشد و بعد به مملکتش فکر می‌کرد، به وطنش فکر می‌کرد، به مردم و سرنوشت آینده و اصلا و فضای مترقی دانشگاه اصلا ناگهان باعث رشد عجیب غریبی توی آدما میشد و فرق میکرد به حالا که دانشگاه ادامه دبیرستانه و فرقی اصلا چنین فضایی وجود نداره. در حالی که در دهه من 36 که وارد دانشگاه حقوق شدم، اوج فعالیت دانشجویی بود و اوج ترقی، شروع ترقی یک دوره‌ای بود. از سال 32 ما عبور کرده بودیم و آرام آرام دیگه اون شکست سال 32 داشت به فراموشی سپرده میشد و دانشگاه تهران و بازار اینا در ارتباط با هم دیگه سعی میکنن نوعی مبارزه علیه استبداد و استعمار با هم دیگه پیش ببرن و نیمی از دوران تحصیل من در دانشگاه حقوق در واقع با اعتصابات و مبارزات دانشجویی گذشت.
مخصوصا که من آمدم توی کوی دانشگاه از سال دوم و توی کوی دانشگاه اونجا در واقع یه مدرسه دیگری بود برای آموختن، دگرگون شدن، رشد. آدمای مختلفی از شهرهای ایران آمده و همه اینا جوانهای فعال، باسواد و علاقمند به مسائل اجتماعی و گروه‌های سیاسی درگیر با هم دیگه و خب خیلی کمک میکرد. از طرفی هم خب از لحاظ معیشت هم خیلی زندگی کردن تو کوی دانشگاه اهمیت داشت، به دلیل اینکه همه تقریبا نوعی مجانی بود دیگه، رایگان بود و اتوبوس و غذا خیلی ارزان و خوابگاه ارزان و همه چیز و آدم از شهر دور میشه و توی یک محیط جمعی جوان پیشروی پرشور احاطه میشد و این برای کسی که میخواد متحول بشه و دوست داره متحول بشه شانس بسیار خوبی بود. و خب از همون سال دومی که من اومدم توی کوی امیرآباد با عده زیادی آشنا شدم و آرام آرام فضای ذهنی من عوض شد. یعنی علاقه‌ای که به ادبیات قدیم ایران داشتم کاسته شد، یه مقدار به توجه به ادبیات معاصر ایران و ادبیات جهانی در من شکل گرفت که خواندن آثار کامو و سارتر و کافکا و اینا و از سوی از تو ادبیات جدید ما خواندن آثار هدایت و چوبک و جمالزاده و کسانی از این قبیل و یا خواندن شعرهای نیما و شاملو و اینا یک نوع تغییر روشی توی مطالعات من بود. بعدم مثلا وقتی ما میرفتیم کم کم موزیک ایرانی، گلهای جاویدان، گلهای رنگارنگ که اون موقع چیز بود، سلیقه ما رو از نوعی موسیقی کوچه و بازار برد به طرف نوعی موسیقی سنگین اصیل و بعدم فیلم هایی که در آغاز ما میدیدیم شاید فیلم های هندی و مصری و یا فیلم فارسی و اینا بود، ولی آرام آرام مثلا راه ما باز شد به کانون فیلم ایران، دیدن فیلم های مترقی در کنار آدمایی که اون موقع جزو نخبگان عصر بودن و میامدن توی کانون فیلم که آقای فرخ غفاری درست کرده بود. ما اونجا میرفتیم، ما استفاده میکردیم از اون فیلم ها و شناخت یک نوع سینمای جدیدی که سینمای متفکرانه هست و به مسائل انسان به طور جدی‌تر می‌پردازه و از بزن به کوب و شلوغ بازی و نمیدونم چیزای احساساتی آدم به دور میکنه. مجموع مطالعات رمان‌های قدیمی، رمان‌های اروپایی و رمان‌هایی که در واقع زمینه فلسفی داشتن، همینطور زندگی کردن با یه جوانایی که تو فضای سیاسی اجتماعی حادی بودند و دیدن فیلم ها و شنیدن موسیقی مدرن و اینا خیلی کمک کرد که من کاملا با اون چی که قبل از 36 بود متفاوت بشم و کوشش کردم که به این حرف سارتر عمل کنم که گفته بود که اون و اکزیستانسیالیست‌ها معتقد بودن که اون چی که به ما داده میشه تحمیلی است، ما بایستی خودمان انتخاب کنیم و خودمان رو یک بار دیگه بسازیم. تا یه سنی آدم جامعه، پدر مادر، معلمین اینا شکل میدن، از یه جایی که آدم به خودآگاهی میرسه بعد خودش بسازه و دگرگون کنه و رشد کنه به سلیقه خودش و اینجاست که مسئولیت انسان پدیدار میشه. خب این خیلی توی ذهنیت ما مؤثر واقع شد که چیزی خلاف اون چیزی که قبلا بودیم بشیم و سعی کنیم که با الگوهای درست‌تر و بهتری بتوانیم زندگی کنیم و کار کنیم. دانشگاهی حقوق اگرچه آدم ممکنه در مورد من دست کم اینجوری میشه گفت که به من قانونگرایی یا عدالت یا این قضايا رو یاد ندادن که همون سال اول بعضی از استادای ما میگفتن که آقا این قضايا تو کتاب هاست ولی عدالتی در بیرون وجود نداره و مثلا امام جمعه تهران که دکتر سید حسن امامی یکی از درخشان‌ترین آدمایی بود که خب دکترای حقوقش تو سوئیس گرفته و در این حال به دلایلی امام جمعه تهران هم شده بود و اون بارها به ما میگفت که این وجدان ماست که از ما یک آدم قانونگرا میسازه، نه قوانینی که تو کتاب ها هستن. اونها
میتوانند با تفسیرهای دیگه حتی علیه عدالت و حقوق انسان‌ها مورد استفاده قرار بگیرند. و اما دانشگاه حقوق یک چیزی رو به ما یاد داد. من دیدم که بعدها توی خانم بهبانی و مصدق و سپانلویی نام همین نکته اشاره میکنن که یک نظم دقیقی برای سخن گفتن و تفکر کردن به ما یاد داد. یعنی دانشگاه حقوق وقتی که آدم درس میخونه بهش میگن که تو باید وقتی در دادگاه صحبت میکنی منطقی و مستند صحبت کنی و ما یاد گرفتیم که هیچ حرفی نزنیم مگر اینکه اون یک جای دقیقی خوانده باشیم و مطمئن باشیم که این درسته و یه سندی داشته باشیم. این خیلی مؤثره که آدم پرت بلا نگه، حرفای بی ربط نزنه، ادعاهای بی سند نکنه، بلکه هر حرفی که میزنه اگه بپرسن به چه تو این حرف میزنه بگه این کتاب، این سند، این مدرک، این چیز. حالا ممکن اون مورد قبول قرار بگیره یا نه، ولی به هر حال با مدرک سخن گفتن، مستدل حرف زدن، نظم عاقلانه داشتن و در واقع معتدل زندگی کردن روی دانشگاه حقوق اون موقع به ما یاد میداد. الان نمیدونم چنین ظرفیتی داره یا نه، ولی اون موقع ما رو از یک آدم آنارشیست شلوغکار خیلی احساساتی و هیجان زده تبدیل کرد به آدمایی که در این حال که طغیان خودشان علیه جامعه دارن، در این حال یک نوع با اعتدال روحی به این طغیان حتی نگاه میکنن و میتوانن مهار کنن نیروهای هیجان بخش خودشانه. به هر حال دانشگاه حقوق از این نظر فقط برای من مؤثر بوده و تو زندگی من تاثیر گذاشته. البته من نرفتم قاضی بشم، برای اینکه وقتی که من فارغ التحصیل شدم سال آخر که همش تو اعتصابات بودیم، برای دوره دکتر امینی بود و قضای انتخابات اینا و ما هم همجوری تو اعتصابات بودیم. مثلا یکی از این اعتصابات که خیلی جالب بود این بود که ما ماندیم تو دانشگاه تهران و اون موقع بعد از این ماجرای اعتصاب معلمان بود و ما مانده بودیم برای انتخابات. گروه‌های مختلفی از دانشگاه ماندن، شبم تو دانشگاه ماندن و پلیس هم اومد دور تا دور دانشگاه رو محاصره کرد و ما 2-3 روز اونجا توی دانشگاه ماندیم. مردم با اتوبوس‌های 2 طبقه که رد میشه از اون طبقه دوم برای ما نون پرت میکردن، بعد مثلا گاهی غذاهایی به ما میدن، ولی به هر حال ما تو محاصره پلیس بودیم. و حالا البته اصل ماجرا چی بود و اینا الان اونقدر اهمیت نداره، ولی اون شور جوانی که تو اون نسل وجود داشت و آغاز جنبش دانشجویی بود و دانشجویان احساس میکردن که بعد برای مملکت خودشون یک کاری بکنند و متعهد میدونستن خودشون که برای مردم مبارزه کنند و واقعا از جان خودشون بگذارن که خیلی هاشون گذاشتن. این خیلی چون در آغاز جنبش ما بودیم خیلی اهمیت داشت ماجرا. به هر حال شب آخری که ما توی اعتصاب بودیم دیگه از شدت خستگی اینقدر صبح نهده کشیدیم و شعارهای عجیب غریب دادیم و خوابیده بودیم. تو دانشگاه ادبیات ناگهان یه هیاهو کردن و شلوغ شد و حرفا. ما فکر کردیم پلیس حمله کرده به داخل. اون موقع پلیس نمیتونست بیاد تو دانشگاه، طبق قانون حق نداشت بیاد تو دانشگاه. بعد از دکتر اقبالی اینا یه مقدار این قضیه شکست و پلیس به خوش اجازه داد که بیاد یا قوای انتظامی که بیاد تو دانشگاه. به هر حال من بیدار شدم، به یه ستون خوابیده تاکید دادم، بیدار شدم دیدم که گفتن دکتر شاپور بختیار اومده. دکتر شاپور بختیار اون موقع مسئول امور دانشجویی جبهه ملی بود. گفت اومده و با رهبرهای اعتصاب صحبت کرد که گروه‌های مختلف بودن، از بچه‌های حزب توده بودن، از بچه جبهه ملی بودن، از جاهای دیگه بودن. صحبت کرد که شما اعتصاب بشکنید و اینکه فردا ممکنه که به هر حال پلیس مزاحم شما بشه. یکی از بچه‌ها گفت که خب چه کسی تضمین میده که ما بیایم بیرون الان ما رو نگیرن تو این نصف شبی؟ دکتر بختیار گفت که من تضمین میدم. یکی از بچه‌ها یه چپ گفت که فقط من فکر کنم که رئیس سازمان امنیت میده تضمین میده که ما بیایم بیرون ما رو نگیرن، شما چگونه میدونید چنین تضمینی بدید؟ و به هر بچه‌ها نرفتن بیرون. فردا صبح البته ما در آمدیم بیرون، پلیس ما گفت که شما میتوانید از دانشگاه در بیرون و به طرف بهارستان برید. معمولا از هر جا
حرکت می‌کردم به طرف بهارستان، اونجا جلوی مجلس شعار میدن قطعنامه مطرح میکرد. توی این دوره ها دو تا آدم بودن که یکسره توی این اعتصابات ما بودن، که دکتر عباس شیبانی بود که الان در واقع مرد معقولی شده، یکی هم فروهر بود. این دوتا یکسره زندان میرفتن، در میامدن بیرون، بلافاصله به صفوف انقلابیون میپیوستن، دوباره شروع می‌کردن، دوباره داره میگرفتن و اینا اصلا مرتب در حال رفت آمد به زندان بودن. و دانشگاه حقوق و دانشگاه فنی در واقع سردسته اعتصابیون دانشگاه بود و بچه دانشگاه فنی به دلیل اون ذهنیت معقول علمی خودشان همیشه چیز بودن و اونا کلاسایی که ترتیب می‌کردن دانشگاه حقوق هم خوب به دلیل اینکه اصلا مسئله عدالت و آزادی براش بیشتر مطرحه، ما هم در واقع به اونا میپیوستیم و بعد پزشکی و جاهای دیگه میومدن و تنها دانشگاهی که توی این قضیه شرکت نمی‌کرد دانشگاه هنرهای زیبا بود که میگفتن آقا ما به این قضیه کار نداریم. و موقعی که این اعتصابات مثلا میشکست و گاهی مثلا پلیس حمله می‌کرد اینا، کتکی که افراد می‌خوردن بیشتر تو بچه‌های دانشگاه هنرهای زیبا بودن، برای اونها گفتن ما کاری نیستیم و مانده بودن سر جاشون و بقیه فرار کرده بودن، اینا اون کتک مفصل نوش جان می‌کردن. به هر حال ما فردا صبح که خواستیم بریم درای دانشگاه باز شد و ما حرکت کردیم به ستون یک به طرف تا رفتیم دم سینما دیانا که الان شده سپیده. ناگهان پلیس گفت بشینید، سر دستم زیر رو سرتون، از این حرفا، و بعد متفرق بشیم. ما گفتیم ما می‌خوایم ادامه بدیم. بعد دیگه آبپاش آوردن، بعدم یک کتک مفصلی به تمام تظاهر کنندگان محترم زدن و البته درگیری شد دیگه. وقتی من به کوی دانشگاه برگشتم، عده زیادی لباسای نظامی و باتوم و این چیزا رو با خودشون آورده بودن به عنوان قلمه جنگی، یعنی یه جور جنگ مغلوبه شد بین اینا. و البته اون موقع خشونت خیلی کم بود و بیشتر پلیس سعی میکرد که از حدود وظایف خودش که حالا شلوغ نکنن تجاوز نکنه و قدرتی هنوز نداشت توی اون سالها. بعدها به هر حال نیروی پلیس قوی‌تر شد و سازمان دیگه پیدا کرد. به هر حال دهه 40 من دانشگاه حقوق فارغ التحصیل شدم و تقریبا تبدیل به یک آدمی کاملا متفاوت از اون موقعی که وارد دانشگاه شده بودم